یو لوري که افغان حکومت زرګونه ښځینهو ته د جواز د ویش خبره کوي، خو له بل لوري لا هم افغانې متشبثې میرمنې له ستونزو سره مخ دي. د محصولاتو د پلور بازار کمرنګي، د ځانمحوره کرنیزو سیستمونو نشتون او د پلور بازارونو ته محدود لاسرسی هغه ننګونې دي چې افغانې متشبثې میرمنې یې له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. سره له دې چې په کور دننه او نړیوالو بازارونو ته د افغان ښځینهو لاسرسی محدود دی، خو په کور دننه لا هم د سوداګرۍ لپاره دومره مارکیټ شته دی چې د سوداګرۍ څرخ پرې واوړي. دوی که یو شمېر فرصتونه لري، خو له ځینو ننګونو سره هم مخ دي. ولی اساسي خبره دا ده چې څنګه کیدای شي افغانستان کې د متشبثو میرمنو کاروبارونه پراخ او کاري ساحې پراخې شي، بازارونو ته د دوی لاسرسی زیات او حکومتي ملاتړ جلب شي. په همدې تړاو یو چمتو شوی راپور لرو. نظیفه بانوی تجارت پیشه حدود 9 سال پیش با سرمایه نزدیک به 600,000 افغانی یک کارگاه خیاطی تأسیس کرده و برای شمار از زنانی که از آموزش و کار باز ماندند زمین اشتغال فراهم کرده است. او میگوید تولیدات کارگاهش زیاد است، اما به دلیل نبود بازار و محدودیت در برگزاری نمایشگاه ها نتوانسته فعالیت خود را گسترش دهد. نمایشگاهی هم که ایجاد میشه، مثلا در 2 سال که نمایشگاه خدیجه الکبری برگزار شده، ما در اونجا غرفه گرفتیم. اما بعض مشکلات هایی که ایجاد شده قسمی بوده که یا خانما را ممانعت کردن نماندن، یا اگه بازار مکمل بر خانما گرفته شده باز در اونجا دیگه کسی اجازه ندادن. یعنی فروشات خوب نداشتیم. نمایشگاهی هم که ایجاد میشه بازاری است که بعض ممانعت ها می باشه، باز خریدار نمیتونه که بیایه. فرهناز کارگر این کارگاه که 2 سال است در آن فعالیت میکند میگوید که از رهگذر این شغل تجربه های ارزشمندی کسب کرده و اکنون قادر است لباس های افغانی بدوزد. او آرزو دارد روزی کارگاه شخصی خود را راه اندازی کرده و برای زنان دیگر زمینه های کاری فراهم کند. بهترین آرزوی ما که بعد از اینکه از درس پس ماندیم و نتونستیم درس ما ادامه بدم، در پلوی از او میخوایم کارگاه بزرگتر را ایجاد کنم و بتانم که دیگه دختر خانمایی را که مثل خودم واره نتونستن پیش برن یا درس بخوانن کمکتر کنم، کمکشان کنم. اگر این مکان‌ها را حمایت کنن، سپورت کنن که از تولیدات داخلی در بازار استفاده شوه، خیلی زیاد خوب میشه، چون زیادتر طبقه اوناس میتونن اینجا قسم جای کار کنن. وزارت صنعت و تجارت با تاکید بر رسیدگی به چالش‌های زنان تجارت پیشه اعلام کرده که در 4 سال اخیر بیش از 10,000 جواز کار برای زنان توزیع شده است. به گفته این وزارت، زنان هم اکنون در 7 سکتور از جمله صحت، زراعت و مالداری، ساختمانی، خدماتی و صنعتی فعالیت دارند. هزارها خانم در 34 ولایت افغانستان عملا در بخش‌های مختلف صنعت و سرمایه‌گذاری مصروف کار میباشند و جهت رشد سرمایه‌گذاری‌هایشان در تمام نمایشگاه‌هایی که برگزار می‌شود سهم بارزی برایشان در نظر گرفته می‌شود. در همین حال وزارت اقتصاد نیز نقش زنان را برای توسعه اقتصاد کشور مهم می‌داند و می‌افزاید که بیش از 250,000 زن به گونه غیر رسمی در بخش‌های صنعتی مصروف کار هستند. د هیواد په اقتصادي بیا رغونه کې میرمنې د پام وړ برخه لري. د اړوند ادارو لخوا میرمنو لپاره په اقتصادي او سوداګریزو فعالیتونو کې لازمې اسانتیاوې برابرې شوي. د کوچنیو تشبثاتو حمایت، د لاسي صنایعو وده او د کورني تولیداتو بازارموندنې برخې ته هم پوره پاملرنه شوې. با وجود چالش‌های موجود در برابر زنان تجارت پیشه، آنان همچنان امیدوارند روزی شرایط فراهم شود که دسترنجشان به بازارهای وسیع‌تری راه یابد و آنان بتوانند نقش پررنگ‌تری در اقتصاد کشور ایفا کنند. ستړي مشه یو ښه راغلاست. په دې ځانګړې خپرونه کې پر دغو ټولو موضوعاتو بحث لرو. زه بېنظیر محمدي یم او په پنل کې زما د بحث میلمنې دي د ښځو د کرنې د سوداګرۍ خونې پخوانی رئیس او د خصوصي تشبثاتو د شرکت مشر اغلی ممتاز یوسفزی، د ښځو د صنایع او سوداګرۍ خونې اجرایه رئیس اغلی فریبا نوري او د متحرک اقتصاد کلتوري ټولنې د رهبري غړې اغلی فاطمه ستانکزی او ترڅنګ یې په لویدیځ زون کې د نون کارګاه مشره اغلی نیلوفر انصاري. تاسې ټولو ستړي مه شئ، ښه راغلاست. اغلی یوسفزی بحث به له تاسې را پیل کړو. ښه، په اوسني وضعیت کې د افغان ښځو اقتصادي حالت څه ډول دی؟ اولتر از همه بسم الله الرحمن الرحیم، سلام و صد سلام به تمام دوستای ما که در این تالار نشستن و دوستایی که از پرده تلویزیون طلوع ما رو تماشا میکنن. بسیار تشکر بینظیر جان که ما در این برنامه بسیار مهم دعوت کردین.
سپاسگزار هستم از شما. فعلا شرایطی که ما از 4 سال به این طرف یگانه سکتور که در افغانستان فعال است بر خانم‌ها البته سکتور خصوصی هست که بیشترین خانم‌های که ما در داخل خانه یا در شرکت‌هایی که قبلا داشتن اونا به کارهای خود ادامه میتن. الحمدلله از طرف امارات اسلامی کدام ممانعت برشان ایجاد نشده. اما مشکل عمده و اساسی هست که بر خانم‌های متشبث ما بازارها وجود نداره، مارکت ها نیسته، بعض موضوعات جنسیتی وجود داره و مشکلات دیگه که هست. بیشترین خانم‌های ما که در کارهای خود مصروف هستند از لحاظ مشکلات های اقتصادی بیش از حد مواجه هستند. مشکل اساسیشان هی است که اینا بیشتر فعالیت های بسیار خوب را دارن، تولیدات بسیار خوب را دارن، اما در فعلا در شرایطی که ما هستیم تکس و مالیات و یعنی کمبود بازار فروشات برای خانم‌ها بیش از حد کم است. جامعه جهانی اونا همیشه اعلان میکنن که ما سکتور خصوصی را حمایت میکنیم، اما با وجه خوب اینا کمک نمیکنن. یک کمک هایی هست که کمک های خیالی است. من خواهش من این است که اینا برای خانم‌ها که امروز یگانه سکتوری که در افغانستان فعال است و کار میکنه امی سکتور خصوصی است، یا به بیش از حد به حمایت ها ضرورت دارند. البته حمایت های مالی، حمایت های معنوی. متاسفانه که امروز خانم‌های ما که در افغانستان هستند بهترین تولیدات دارند. تولیدات خانم‌های افغانستان نابترین تولیدات است. ما شروع میکنیم از قالین، از صنایع دستی، بخش زیورات. این خانم‌ها در بخش لباس‌های محلی و ملی افغانستان که هیچ کشور برابر به افغانستان تولید خوبتر و بهتر ندارن و خانم‌های افغانستان بیش از حد کوشش میکنن که تولیداتشان فوق العاده عالی باشه تا بتونن که برشان مارکت فراهم شه، اما متاسفانه مارکت نیست. بحث دیگه است که بدون شک که ما از امارات اسلامی سپاسگزار هستیم که سکتور ما را به کاروبار اجازه داده، اما حمایت ها وجود نداره. سکتورهایی که مربوط به خانم‌ها میشه که اینا باید از دید بازی داشته باشن با بزرگا، اما متاسفانه خانم‌ها ایده نمیتونن. بحث دیگهش بحث ای است که بیشترین خانم‌ها در داخل خانه خود تولید دارن، اما بیشترشان جواز ندارن، برای از اینا جواز داده نمیشه. از یک طرف موضوع مودیت ها هسته، از جانب دیگه برای از اینا موضوع قید جواز ها هسته. ببینید وقتی که ما در قانون هم گفته شده که مالیات بر عایدات است، متاسفانه ما مالیات پرداخت میکنیم اما عایدات نداریم. د دې قسمت باید توجه صورت بگیره. اغلی یوسفزي ستاسو د خبرو په دوام څو مسلې تاسو یاد کړې او په کورونو دننه هغه ناستې ښځې چې دی او کاروبار لري شخصي تاسو ویل دوی ته جواز نه ورکول کیږي، علتونه یې څه دي؟ بل ترڅنګ د جواز د قید مسله ده که یو څه واضحه کړئ. یک مسئله بسیار زه به فارسی به خبر وکم که دوستان پوشی به خبر بنده. یک مسئله بسیار مهمی است که جوازی که خانمه که داخل خانه کار میکنه از اونا تقاضای دکان میکنن که مثلا دکان شما، شرکت شما در کجاست، اما بیشتر از اینا توانایی امیر ندارن. و دیگه از طرف امارات یک بحث دیگه است که بعض جوازها بعض قیدی ها به وجود آورده. مثلا می درس باید مردا باشه، اما سکتور مربوط خانم میشه، تولید مربوط به خانم است. اینی مسائل باید در نظر گرفته شود. اما بدون شک ما راهی داریم که راهی هم بر ما باز، اما یک سلسله محدودیت هم بر ما است که این محدودیت باید از بین بره، برطرف شود. و موضوع دیگه است که بیشترین خانمایی که تازه به بزنس های خرد و کوچک شروع کردن، بر از اینا شبکه حمایتی وجود نداره، شبکه مشورتی برشان وجود نداره. خانم‌ها بیشترین در 4 سال با بیشترین مشکلات ها مواجه هستند. حمایت صورت نگرفته، حمایت های معنوی برشان حتی صورت نگرفته. ما هیچ مادی در نظر نمیگیریم. زمانی که یک خانم میخواهد که برای یک کار بار شروع کنه، طبعا برای یک مشوره نیاز است. دیرم نغلی یوسفزي تاسو ته د بحث لپاره بیرته راګرځو. بانو نوری اگر از شما بپرسیم به عنوان سوال نخست، به نظر شما در شرایط اقتصادی و اجتماعی فعلی که ما داریم حمایت و اجتماعی و حکومتی از زنان متشبث افغان در چه سطحی قرار داره؟ آیا بسنده است یا خیر؟
در قدم اول توفیق بهترین عالم که برات است. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. امید که تمام عزیزایی که در تالار هستند و از بیننده رسانه شما هستند در قید ساعت عافیت در کنار خانواده عزیز خود باشند. فعلا در بخش سکتور خصوصی که خانم‌ها کار میکنن بر شما معلوم است که یک چیزی که عیان است میگه چی حاجت به بیان است. تعداد زیاد خانم‌هایی که کار کسب دولتی خود از دست دادن، تعداد دختر خانم‌هایی که از پانتون محروم ماندند، دخترایی که از مکتب ماندند و تعداد زیاد از یک نانور خانه خود هستند، معلوم دار است که رو آوردن به پیشه آزاد. وقتی که به پیش آزاد روی آوردن مشکلات خود با تایید گپای یک تعداد گپای خانم یوسفزئی که اینا رو آوردن و کسب کار آزاد و ما نداریم، ما قدر توانایی رو نداریم که مثلا یک کارخانه کوچک بتونه تعداد زیاد خانم‌ها رو جذب کنه یا برش کارآفرین باشه. باید از دولت در این بخش اقدام کنه، اقدامات مادی معنوی. ما نمیگیم با تمام خانم مثلا پور بتن، مثلا ما خانم معرفی میکنیم باید است یک استثناء قرار بتن زنایی که در خانه کار میکنن یا در بیرون کار میکنن. جواز باید از بیرون در جوازهای استثناء باشه، باید برشون یک تخفیف داده شود. در کاری که کار میکنن نسبت به مردا برشون باید از یک استثناء قائل شوند تا بتونن نمی زنایی که کارآفرین از کار میکنن مثل دیگر کسایی که در جامعه اتباع از کشور هستند و زندگی میکنن از یک امتیاز خاص برخوردار باشن. بلې تاسو کلن ځواب د دې هم راکړی او تاسو د پور د ورکړې مسله وویل. تاسو په خپله په دغه برخه کې د ښځو د صنایع او د سوداګرۍ خونې رئیس هستید. اگر در مورد قرضه بپرسیم، خب تا هنوز هم تو یک سیستمی وجود داره که به خانمایی که در این عرصه کار میکنن قرضه داده شود یا خیر؟ و مسئله دیگر از سهولت در جواز یادآوری کردین، کدام فیصدی مشخص برای خانم‌ها نسبت به آقایان وجود داره یا خیر؟ نه خیر نه. یک موضوع جز سوال تانی است که قرضه درست است. قرضه جامعه نهادهای بین المللی یک موضوع شده که بر زیربنا، چون افغانستان ما شما میفهمیم که از لحاظ پولی در تحریم است که اینا موضوعات انکشافی زیربنایی را بر ما تامین کنندش نیستن، به خاطر که او میره به راههای دیگه ما در او بس کرده نمیتونیم. میمانه موضوع از این که همی کمکای خرد کوچک را که برای سیمیا برای نهادهای تامین کننده میکنه، این یک قسم مختلط شده با کمکای بشردوستانه. یعنی خانم را به قسم کمک میکنن که او نمیتونه کنه اما ایده را که داره یا این برنامه را که داره پیش بره. و این قرضا که شروع شده، قرضا قسم است که میگن که مثلا یک نهاد تامین کننده میگه ما 100% پول که وقتی که میتیم برای خانم برو پول خانه میتونه، اما جنس را که میخرن چون مرابع میشه، جنس را که میخرن باید تصور 40% یا 50% بلای وزن باشه و بتن. اما وقتی که در فیصدی پس شمار کنی از لازم محاسبه شمار کنی اونمو 50% دوباره اونمو پول را که اونا با قسم بر ما به حساب کمک بشر دوستانه است. معلوم دار است که موضوع چریتی یا خیری است برای خانم می سر پای خود استاد. فکر کنین که از امو بخشش هم دوباره تکس مالی بانک سر از صافا میشه، پس اونم پول لازم مبرایه که 40% یا 30% چک برش میبرن. اینا چند موضوع است. موضوع خانم میخواد کافه جور کنه، خیاطی و برنامه را خود از اون یک زیاد است. میخواد کافه جور کنه، در کافه حداقل $50,000 ضرورت است. خانم که $50,000 هم میره وقتی که میگه دادگاه کره زمین، اینی باید از دولت ما اینی موضوعات در نظر بگیرن و خداوند کل انسان‌ها را خلاق آفریده. یک خانم ایده داره که میگه کافه بسیار خوب بر زنها جور میکنه و مختص به زن است. وقتی که میره 50,000 پا دیگه دنیا که میره میبینه که یک زن ایده داره یا یک خانم بانو کار میکنه یا یک آقا کار میکنه، عاجل دولت به خاطر کارآفرینی برای زمینه را مساعد میسازه. این خانم که میره میگه برام 50,000 پا قرضه بده و برش میگه برو قوالی خانه برو که قوالی خانه داشته باشه و که سرمایه گزاف داشته باشه و که کدام بزنس چی داشته باشه که ور ضمانت کنه، چرا قرضه بگیره؟ باید از برای زمینه مساعد شود، قرضه استثناء باشه برای خانم بده نظر به ایدیش، نظر به پلانش، نظر به کارکردش، برش وقت مولد بده که پیش میره نمیتونه و باز پرداخت تزیر طویل مدت کنه. چه کنه کشورهای اسلامی مثل مالزی است، مثل سنگاپور است، مثل اندونزیا است و قسم برای خانم‌ها قرضه میتونه اول در او سود سمند نیست که از لحاظ دین. خب ما وقتی که خانم میره پرسان میکنه میبینه که پیسه سود از خود پس میکشه، چون در دین سود جاز نداره، فایده که مشخص باشه، نقص زیان دیش نباشه. باید سینا قسم کار کنن که اونمو پول رقم دیگه کشورهای اسلامی قیاس کنن بر اونمو خانم‌ها. البته رقایین که پول دارن، کار به کارخانه بزرگ دارن، خود دارن. یک خانم گفتم مثال گفتم که یک کافه جور میکنه برش بدن او استثناء یک طویل مدت باشه، قرضه به شکل نیست. خانم‌ها رو سر صدا میگن قرضه میتیم، هم قرضه شرایط قسم بر خانم‌ها که بسنده نیست، نمیتونن با شرایط لایق که جور کردن پیش برن. موضوع دومتان بود که اسباب قرضه چی بود؟ سوال دیگه تان برای مسئله دیگه ما سهولت در بخش جواز بود. بسیار کوتاه جواب بدید. سهولت در بخش جواز ما چندین بار پیشنهاد کردیم برای نهادهای تامین کننده و میگن
میگه ما نمیتونیم مکمل برای خانم که ایدی تجارتی داشته ایدی کاری داشته باشه مکمل بر از او کل چیز فری بتیم، باید قسمت خودشان بده و این گپ خوب است که آدم تایرخور نشه. مثلا ما بهشان گفتیم که 20000 روپیه با تمام جزئیات یک جواز که معتبر است برشان بتیم 20000 میشه، 10000 خانم میته 10000 شما بتین. همین 10000 ما بر دولت پیشنهاد کردیم که اگر امکانات باشه 1% را شما استثنا بر زن قائل شوین، اما تا بال بینمی آدرس ما موافق نشدیم. من اغلی نوري تاسو ته د بحث لپاره ګرځو. اغلی ستانک ځای کله تاسو وپوښتو کورني او ملي اقتصاد کې د افغان میرمنو له کاروبار څخه چې د کومې اغیزې شته دي څومره حس کیږي، څومره دغه کاروبار اغیزمن کړی زموږ اقتصاد؟ سلام و عرض اوربت خدمت عزیزان در تالار و کسایی که بیننده تلویزیون طلوع هستند، خانمایی که میخواین کار کنن و به خاطر رشد کشور خود، به خاطر رشد مردم خود یا به خاطر هدفهایی که میخواین در کشور خود داشته باشن، او خانم ها فعلا نمیتونن که از او استفاده کنن به خاطری که پیش روی خانم ها هزارها مشکلات قرار داره و ما تا به حال نتونستیم این زمینه مساعد کنیم برای کسایی که همین حال فعلا اونا دسترسی به این کارها دارند، کارهای فنی، اقتصادی، فرهنگی. خانم ها در سراسر افغانستان تنها نه به یک ولایت، تنها نه به یک منطقه، به همه جای مشکل دارند و میخواین زمینه برای از اونا مساعد بشه که بتونن یک اقتصاد قوی داشته باشند. در حالی که ما خواهانی هستیم از دولت خود، از مردم خود، از بزرگوارای خود که در این زمینه ها خانم ها رو حمایت کنند، اما متاسفانه که هیچ کس در این زمینه توجه نمیکنه، توجهی نداره و ما به صورت عام میگیم که همین فعلا خانم ها در خانه های خود، در مناطق خود اگر یک کار سرمایه گذاری میکنن، وقتی که میبینین یک مشکل سر راه از او قرار میگیره و او خانم نمیتونه از او استفاده کنه. ما باید تلاش کنیم، باید همه عزیزان به جریان بگذارین، باید از دولت خود خواهانی باشیم که به این خانم ها یک زمینه مساعد بشه که بتونن این کارها راهکارها پیش ببرن. بانو ستانکزی، مشخصا سوالی بود که اقتصاد خانوادگی و ملی تا چه حد از کاروبار زنان متاثر شده است؟ به خاطر فعلا خانم هایی که به خاطر کار در خانه ها کار ایجاد کردن و فعالیت دارن، هیچ موثریت ما در اون ندیدیم، به خاطری که هیچ کس اونا رو حمایت نمی کنن و هیچ کس نتونسته تا به حال اونا رو حمایت کنه. فعلا همگی سر در گم ای هستیم که از کدام راه بتونیم به این عرصه رو بیاوریم و میخواییم که خانم ها رو حمایت کنیم. وقتی که ما نتونیم، وقتی که بزرگای ما نتونن، پس خانم ها دیگه نمیتونن پیشرفتی داشته باشن و خواهان ازی هستیم که جامعه جهانی، بزرگای ما، بزرگوارای که در اقتصاد دست دارن، بیاین کنار هم ایستاده شون و خانم هایی که میخواین در زمینه کار کنن اونا رو حمایت کنن. اغلی ستانکزی، من تاسو د بحث لپاره بیرته راګرځو. بانو انصاری، اگر به عنوان سوال نخست از شما بپرسم، تا چه حد زمینه سازی شده برای زنان افغان که آنها بتواند کاروبار خود گسترش بدهد یا آنهایی که کاروبارشان گسترش یافته توسعه بیشتری بیابند و در این عرصه چه مشکلات در صدرایشان وجود داره؟ نخست از همه سلام خدا خدمت حاضرین در تالار و کسایی که بیننده تلویزیون طلوع هستند تقدیم میکنم. بعدا برمیگردیم به سوال شما. خانمایی که شغل آفرین هستند، بر از اونا باید از زمینه کار بیشتر مساعد شود. بازارها برشان باید برشان بازارهای که مال را که اینا تولید میکنن برشان ساخته شود که تا اونا اموال را که مثلا لباسایی را که جور میکنن یا بعضی خانم ها هستن مواد خوراکی را خودشان تهیه میکنن در فروش. ما در بعضی از نمایشگاهایی که در کابل بودن شرکت کردیم، دیدیم که زیادتر خانم ها از ولایات، از بعضی جای بسیار دور می آمدن به خاطر فروش چیزایی که خودشان آماده میکردن، ولی هیچ بازار نبود. تا ما در نمایشگاه فروش نداشتیم. به می خاطر اگر زمینه برای خانم ها مساعد شود که کارهای خود که میخواین که خودشان با پای خود استاد شوند و در اقتصاد خود کشور، در اقتصاد فامیل خود اینا سهم بگیرن، اینا برشان باید از یک همکاری از طرف دولت، از طرف
جامعه جهانی صورت بگیره بهتر می باشه. به خاطر که ما خود مگه از نگاه اسلام بحث کنیم و بگوییم که اولین خانم تجارت پیشه خانم خود پیامبر ما بود، حضرت بیبی خدیجه، که اونا قافله بسیار بزرگی از تجارت داشتن. شاید همگی در مورد حضرت خدیجه بفهمن. ولی امروز خانم‌های تجارت پیشه افغان هیچ حمایت نمیشه، از هیچ مرجع ما حمایتی ندیدیم. من نغلی انصاری کور ودا په استودیو کې را سره درنې ګډونوالې هم شته دي. تاسې هم بخیر اغلی ساسي ګډون به هم په خبرونه کې ولرو که څوک پوښتنه لري مهرباني. سلام علیکم، وقت همه بخیر. مینه مهدی هستم. سوالم از مهمانان عزیز این برنامه ای است که زنان کارآفرین در مسیر شروع کسب و کار با چی مشکلات روبرو می شوند؟ سلام و وقت بخیر. اسمم مریم عطا است. وقتی که نمایشگاه هایی که در خارج از کشور می باشه با خانم ها اجازه داده نمیشه. خب اگر خانم ها مسئولات خود را در نمایشگاه های بین المللی و خارجی نمایان نکنن، پس در کجا مسئولات اینا نمایان شود؟ و خواست ما این است از دولت که در نمایشگاه های بین المللی به خانم ها اجازه داده شود. هدیه جبارخیل هستم. سوال مشخصا از بانو نوری هستند و ایشون فکر میکنید کسب و کارهای کوچک زنان تا چه حد میتونه در کاهش بیکاری تاثیرگذار باشه؟ و سوال دوم، زنان کارآفرین چی نقش در حفظ فرهنگ و رسوم کشور دارند توسط صنایع دستی؟ کدام نقش را ایشان ایفا میکنند؟ ډیره مننه کوربه. بانو انصاری، در نخست اگر سوال بانو مینه مهدی بپرسیم از شما، گفتن زنان کارآفرین از کارایشان به وقتی میخواین یا کار خود آغاز کنن از آغاز کارشان به کدام مشکلات روبرو میشه؟ چون شما هم کارگاه خود دارین و شاید در نخست مثل خانم‌های دیگر با مشکلات زیادی روبرو شده باشین. بله بله. راجع به سوال خواهر ما بگویم که وقت زنانه که میخواین کار کنن مشکلات زیادی مانع از اونا میشه. اولا مشکلات اقتصادی، دوم حمایت که ما ضرورت داریم، حمایت بر خانمایی که خود ما میفهمیم اکثر سرزنش ها از طرف فامیلا است، زیاد فامیلای دورسونه که زیادتر بر ما در کار ما مانع ایجاد میکنه. دیگه وقتی که ما اقتصاد ما ضعیف باشه ما کار خود نمیتونیم پیش برده. من خودم در اوایلی که کار شروع کرده بودم، من به یک پای ماشین کار خود آغاز کردم. وقتی که یک پای ماشین کار شروع میکنم من اطمینان نداشتم که من امروز یک کارگاه داشته باشم و کار کنم. و زمانی که ما مانی را میبینیم و کمک بعضی از دوستایی که دستت میگیره و این مشکلات دور میکنه و ما چندین بار مراجعه کردیم به بعضی از نهادهای دولتی، بعضی از دفترهایی که مربوط سازمان ملل یا میشد که ما را همکاری کنه، ما خانم‌ها را، چون تعدادی که با ما کار میکنن تعداد 35 یا 50 نفر خانمی که هستن اونا کلشان به همین وضع اقتصادیشان ضعیف است. وقتی اونا میان به خاطر یک عاید میان پیش ما که کار کنن و مشکلات خب 100% تمام خانم امروز داره. اون مشکلات 100% از اقتصاد است که باید از توجه شود، مثل قرضه ها داده شود بر دختر خانم. یو بل پوښتنه چې اغلی یوسفزی و اغلی نوري له تاسو څخه شوې ده، بلکې بل اغلی یوسفزی ځواب واخلو. وی خورکې مو پوښتنه وکړه چې دغه د وړو کاروبارونو رول د بیکارۍ په کمولو کې او د تشبث او د صنعت په پرمختللو کې څومره ونډه لري؟ تشکر از سوالتان، بسیار سوال خوب را شما اشاره کردین. کسایی که کاروبار و کسب کار تازه را شروع کردن، چیزی که بسیار مهم است اگر آموزش نباشه، اگر مثلا به ترننگار شما نگیرین، شما نمیتونین که پیشرفت کنین. راه اولش راه آموزش است که مثلا من کاروبار از کجا شروع کنم. تنها بحث از این نیست که مثلا من حمایت شم، من یک کاروبار کنم و من پول بسیار بیش از حد داشته باشم. اگر پول زیاد نشه من تجارت کردن نمیتونم. چیزی که بسیار مهم است خلاقیت کاری بسیار مهم است، به خصوص برای دختر خانمای جوانه که من امروز در کنار من هسته. توصیه من برشان همی است که این نیست که مثلا شما پول زیاد داشته باشین، فقط شما کوشش کنین که کسایی که تجارت های داشتن از قبل و چه قسم میتونن که صادرات داشته باشن، چه قسم تولید داشته باشن و در قسمت برندینگ خود توجه او را باید شما یاد داشته باشین. من ایسته براتون اشاره کنم زیادتر خانمایی هستن که کار بار میکنن اما کارشان تولیدشان نام نداره تا فعلا.
مثلا یک لوگو رو ندارن که مثلا با کدام لوگو هستن. شما پیش از اینکه یک کاربار شروع میگین توجه داشته باشین، حال دنیای تکنولوژی است. شما کوشش کنین خصوصا نسل جوان اینا زیاد به تکنولوژی زیاد وارد هستن. اینا زودتر جذب کنه میتونن و میتونن بر خود بازار داخلی و بین‌المللی بر خود کار کنن. ډیر مننه کوربدان وخت مو کم دی. لاغلی نوری څخه به هم یو لنډ ځواب واخلو. بان نوری شما هم سوال شنیدین، گفتن نقش کسب و کارهای کوچک در کاهش بیکاری چقدر وجود داره. خواهر ما سوال داشت، از ما هم جواب میشنویم. بازم سلام مجدد. بچه بسیار یک رول مهم داره. یک خانمی که یک نفر در خانه کار میکنه، کوچک از کوچک شروع میکنه، در خانه کار میکنه، امروز 5 نفر دیگه است، امروز اطفالش است، شوهرش است. فکر کنید که بعد از او اول مادر اموجه که وقتی که نقش نداشته باشه در جامعه، اونم مادر اول اولادش از امی خیابان که میرن بعد دستفروشی کار میکنن، از تو جمع میشه به مکتب رو میاره. یک مادر که استقلال مالی چی کوچک داشته باشه چی بزرگ داشته باشه کار میکنه. موضوع دیگه که میگن که سرمایه، یک موضوع رو ما تجربه کردیم، البته از تجربه خود به تمام جوانان میگیم که موضوع که در یک راسته در یک سکتور مثلا خیاطی را پیش میبرن، اونم خیاطی را ایده خود داشته باشن. چند موضوع عمده و اساسی در شروع کار است. کسی که ایده داره، تمام انسانان خداوند خلاق آفریده، هر کسی که خلاقیت داره خداوند یا کوچک یا بزرگ برشور در فطرتش در وجودش آفریده امرایش. در شروع ابتدای کار باید از کار میکنه، دی کار کردن داره. من خیاطی میکنم، وقتی که من خیاطی میکنم کدام ماشین بگیرم، باید از همین چیزی که میدوزم چی نام برش بدم، باید از خود یک پلان داشته باشم. شما سعی کنین دختر خانمایی که امروز در این شرایط فعلی کار میکنن همگیشان دسترسی به تکنولوژی دارن، هیچ کس نیست که نداشته باشه. حتی خیاطی ها آنلاین در واتساپ ها، در گوگل ها، در یوتیوب ها برای شما تدریس میشه که یاد بگیرین. در تمام دنیای خانم که کار میکنه او در ما یک لباس تولید میکنه که برند است، هر روز لباس نمیدوزه. ما باید از تقاضای بازار دیده تولید کنیم. در شروع کار خود ببینیم که از کدام ماشین استفاده کنیم، لباس ما پاک بیه، بزنس پلان برش داشته باشیم که اون هدف کاری ماست، برش نام بر از امو جایگاه خود بتیم. وقتی کم پیشرفت کنیم یک لایسنس کاری که جواز از سوره بگیریم، آهسته آهسته پیش میریم. ما شما اغلی نوری مننه کوربدان. درنو لیدونکو سم ګرځو ویلاندې د میتل د میورسته د ځانګړي خبرونه دوام. یو ځل بیا ښه راغلاست. اغلی یوسفزۍ بحث به بیرته له تاسو څخه راپیل کړو. ښه افغانستان یو کرنیز هیواد دی. د افغانستان ډیری وګړي په همدغه کرنه باندې بوخت خلک دي او ښځې بیا د ټولنې هغه برخه ده چې په کرنه کې ډیره زیاته ونډه لري. خو سره له دې چې ونډه ډیره ده مګر هغه عاید چې باید دوی ته ورکړل شي او هغه عاید چې باید دوی لاسته راوړي نه ورکول کېږي یا په یو ډول نه یو ډول دوی ته نه رسیږي. څنګه کیدای شي چې د ښځو کار د یو ځان محوره کرنیز سیستم په بڼه باندې پیل شي، هغه که بازار دی که مارکیټ دی او که ورسره جفت بیا د خرڅلاو چینلونه دي؟ بینظیر جان، موضوع کار کسب کشاورزی 80% خانم‌ها در نقش دارن در سکتور زراعت. یعنی بیش از حد خانم‌ها، اگر من براتون نام بگیرم شاید وقت کمتر باشه، خانم‌ها در بخش کشاورزی، در بخش مالداری، در بخش پروسس لبنیات، در بخش جمع‌آوری میوه‌جات، در خشاوت، در همه کارا خانم‌ها مشغول هستند. بخصوص په لرې پرتو سیمو کې اگر شما از محوطه کابل بیرون از ولایت‌ها برین ببینید که خانم‌ها امی حالم در کارهای شاقه زراعتی اینا مصروف هستند. اون بر از اونا کدام ممانعت نیست، اونا کارهای خود پیش میبرن. به خصوص در ولایت‌ها که برین هر خانم در بخش مالداری مصروف هستند و با اونمو کسب کار اونا بلدیت داره. متاسفانه که از طرف دولت، از طرف جامعه بین‌المللی تا به حال ما سکتور زراعت ما از قرن 50 سال پیش میریم. یعنی سکتور ما تا حال سکتور زراعت پیشرفت نکرده، مدرن نشده. اولین چیزی که بسیار مهم است که باید مدرن شود. زیادتر خانمایی که در ولایت‌ها هستند، در قرى و قصبات هستند، اینا آگاهی در بخش زراعت‌های مدرن ندارن. و دوم دیگه مسئله بسیار مهمی است که بعض نهادهایی که در افغانستان بر سکتور زراعتی میخواین که بیان کار کنن، اونا را از اونا تقاضای بیش از حد داره که اونا باید است که فلحال باید است که تلفن داشته باشه، اما بیشترین اونجا محدودیت‌ها وضع است. بعضی خانم‌ها هستن که حتی تلفن‌های بیرون از هوشمند هم ندارن و بعضی کمک‌هایی که میشه از نام خانم‌ها استفاده میشه، از نام خانم‌ها پروژه گرفته میشه، اما بر خانم هیچ کدام کمک نمیرسه.
مهم اساسی است کسایی که میخواد که جامعه جهانی یا دولت مستقیما باید با خانم به تماس باشه و من خواهش ما از جامعه بین المللی از دولتی است که هر سکتوری که خانم کار میکنه مستقیما باید باشان باید در ارتباط باشه، یعنی به واسطه یک نفر باید برشان کمک نشه. بناهن به می خاطر زراعت موقف مانده، امیال ما بهترین شیر داریم، بهترین لبنیات داریم، بهترین مواد خوراکی ارگانیک داریم، اما متاسفانه تا به حال بر از اینا پروسس خوب، پروسنترهای خوب ما نداریم. حتی اینا به شکل عنعنوی که گذاشته اینا به فروش میرسن، حالا به شکل پیش میره. و دوم دیگه مسئله ای است که امیال بیش از حد خانم‌های هست که به شما ثبت هستن، خانم‌ها بیشترشان در بخش ترشی و مربا اینا زیاد کار میکنن. ما یارو بیش از پیش حمایت به خاطر حمایتای معنی میکنم، مشوره خوب برشان میدم بگذار که اینا خوبتر تولید کنن. ما دیگه اجازه ندیم که از کشورهای همسایه بر ما مربا بیه. مربای ما بیشتر مربای ارگانیک است، تولید بسیار حالی است و خانم‌ها بسیار به شکل خوبتری را تولید میکنن و بعدشان از بوتلای پلاستیکی استفاده میکنن. آنقدر زحمتی که زنان در این عرصه میکشن با همان اندازه عایدم به دست میاره خیر؟ سرایشان براتون صحبت میکنم. ببینید ما در بحث ما سر ولایت ها و کسایی که در سکتور زراعت کار میکنن طبعا در مرکز نیستن، در ولایت ها هستن یا در ولسوالی ها هستن. اینجا خانم‌ها مثل که ما گفتیم قبلا که برای اینا بازار نیسته و اونا هم دسترسی به مارکت های بیرونی ندارن. اونا توسط مردا به فروش میرسانه، یعنی عاید بالا را مردا میگیره. مثلا از خانم اگر 5% هم برشان درآمد پیدا نمیشه، مجبور است که خانم مثلا در ولایت‌ها که میرم، من همیشه به ولایت‌ها میرم، اونجا بازار است، بازارای روز است، مثلا یک شنبه بازار، دوشنبه بازار، جمعه بازار. خانم‌ها مجبور به این میشه که محصولات خود برای یک مرد تسلیم کنن و مرد در بازار بره به فروش بزنه، چون برای خانم‌ها مشکلات هست، اونجا اجازه نیست. و دوم دیگه بعض خانم‌هایی هستن که حتی اجازه بیرون برآمدن ندارن، مجبور است که توسط مردا به فروش برسنه. من یک خانم را براتون مثال میتونم که یک خانم تخم مرغ با یک فارم کوچک مرغ داشته، تخم مفروخته. خانم بیخی از بازار بیرون خبر نبوده. تخم خانگی قیمتش است در بازار 10 افغانی و این توسط نواسه خودی به فروش میرسانده. خب وقتی که میامد برای امو مادرکلان خود میگه که من 5 افغانی بفروشم و مادرکلان باز دلسوزی میکرد 5 افغانی میخواد تو بر من زحمت کش 2 افغانی دیگه برای زو میادک و سیر په خود میگرفت. اگه هم خبر نشه در بازاری تا 12 افغانی می تخم بفروشه. یعنی خانم‌ها بیش از حد مشکلات اقتصادی مواجه هستند. مهم این است که مثلا من امروز اینجا در صفحه تلویزیون بشینم، من نمیخوام که ما بگم که به ما برای خانم‌ها رو به شکل خیرات و مؤسسات بین‌المللی کمک کنه. امروز مؤسساتی که در افغانستان آمده حمایت از زنای افغانستان آمده، باید حمایت‌های خود به وجه خوبتر و بهتر باید برسانه. خانمایی که نو تازه به کار شروع کردن برای باید است که حداقل یک اندازه یارا باید است کمک کنن که 3 سال باید با 3 سال از اینا باید ما توقع داشتیم که یا فروشات کنن دفعتا یا نمیتونن که به بازار وصل شون. اول ما آموزش‌های تجارتی رو برشان اینا یاد بدیم. سر آموزش‌های تجارتی گپ میزنیم، خلاص فقط یک نقطه جواب اگر بدین. یعنی ایره گفتم میتونیم که زحمت زنان در زراعت زیاد ولی عایدش کم است، بیش از حد کم است. و شما امروز یک در بخش زراعتی یک خانم در باغ خود زحمت میکشه، یک انگور یک خلیطه انگور به 100 افغانی است، اما شما اگر یک تاک انگور ما حساب کنیم سر یک تاک انگور تقریبا بالاتر از 500 افغانی مصرف میه و شاید یک تاک یک سر یک نیم سر انگور او از او برداره. اینا رو ببینن که عاید خانم چی است. تشکر. ډیر مننه. غلی سوسیت است بیشتر بحث لپاره راضو بو نوری. اگر بیایم روی فعالیت های بورد شما، اتاق صنایع و تجارت زنان چه تاثیرات مشخص بر کسب کار اعضا را به وجود آورده است و این تاثیرات به نظرتان اگر اولویت بندی شود بیشترش در کدام سکتورها دیده می شود؟ یک موضوع است که صادقانه باید جواب بدیم که چون کلگی افغانستان خبر داره اتاق به او اندازه توانا نیست که مثلا تمام زنای افغانستان همکاری کنه و نهادهای تامین کننده هم که وعده میکنن یا خودشان هم ما تقریبا یک شاید هم خبر داشته باشن که یک هفته میشه که دوباره آمدیم. ما تقریبا 9 ماه پیش استعفا داده بودم، فقط یک هفته میشه که آمدیم. توانایی و قدر کارکرد مثلا نبوده که با تمام خانم‌ها او دسترسی داشته باشه باشن که کدام خانم در کدام قسمت از قریه و قصبات مراکز خودشان میگه که در مرکز کسان میتونن دست پنجه نرم کنن و در نظر به حالت اجتماعی خود برسن. مهم ولایت قریه و قصبات ما هستند.
بسنده در هیچ وقت نبوده و فکر میکنم که اگر به این سیستم پیش برن باز اون مشکلات خانم‌ها دارن در این عرصه. موضوع که در سکتور است، ما تقریبا در 9 سکتور فعالیت میکنیم و بیشترین کارکرد در افغانستان زراعت است. از خانم‌ها زراعت است، صنایع است، صنایع دستی البته که زراعت صنایع دستی است و بخش زراعت ما در جایی که در ولایت‌های گرفتیم، من خودم یک قسمت از بخش زراعتی را در سکتور خصوصی خودم فعالیت میکنم که پیشه کار آزاد خودم زراعتی است. در بخش زراعتی مالداری کار میکنن. واقعیت است که تقریبا از 75% خانم بالاتر در افغانستان در بخش زراعت کار میکنن، اما اونها استقلال مالی ندارن. به دلیل استقلال مالی ندارن که مواد را که بیرون از افغانستان طوال اورمو شکل صنعتی و کلاسیک پیش میره. اگر ترشی جور میکنن، اگر مربا جور میکنن. افغانستان یک کشور مصرفی است، هر چیزی که دیگه تولید شود فروشات داره، بازار داره. اگر ما اون را بتونیم به شکل صنعتی تولید کنیم، یک خانم یک مربای از چی میایه، از ایران میایه، با بوتل 100 درپ، چون بوتل وادارن امکانات مواد خام دارن. وقتی که ما دیگه میخوایم رو ارگانیک از که هزارها مرتبه بالاتر خوب جور میکنیم، چون کلاسیک از صنعتی نیست، او با یک تم جور نمیشه. از که بازارم در رکود میایه و توانایی بازارم پورا کردن نمیتونن. اگر تمام خانم‌ها یک مثل شرکت‌های سهامداری وری در 15-20 خانمی که مثلا در مربا کار میکنن، در 20 خانمی که در لبنیات کار میکنن، زیر یک چتر کار کنن، توانی از این که ما بگویم بر ما نهادهای تامین کننده بده یا کس بر ما پول همکاری کنه، خود خانم‌ها اگر اتفاق اتحاد کنن، یک برند یک نام تولید کنن و هر کس برابر سهم حکومت داره برداشت کنه، فکر میکنم یک جنس خوبتر را باز بازار تولید میکنن و جایگاه خود پیدا میکنن. نوری، به ادامه سخنان شما تولیدات گفتین که باید صنعتی شود. فعلا زمینی ازی وجود داره که تولیدات صنعتی شود؟ وقتش است به نظرتون؟ بله، چرا نیست که هر وقت ما بخوایم سرمایه گذاری کنیم، کار کنیم، میتونیم کار کنیم. پس چرا نمیشه؟ خب اتحاد نداره، زیادتر خانم‌ها اتحاد ندارن. یگانه مشکلی که در بین خانم‌ها اتحاد نیست. یعنی اتاق شما نمیتواند یک همبستگی را به وجود بیاره در بین آنها، یا به نظرتان اداره دیگر ذی‌دخل هم باید وجود داشته باشه؟ بله میتونن، چرا نمیتونن؟ ما امروز خانم‌ها کار میکنیم. ما در یک هفته که آمدیم مشکلات جنجالای که هست، ما کوشش میکنیم که بعضی شرکت‌ها سامی شد، چون ما تجربه کردیم از ایران، تجربه کردیم از اندونزیا، تجربه کردیم از بعضی کشورهای همسایه خود، تاجیکستان، قزاقستان، بسیاری شرکت‌های تمام خانم‌ها در کل کاری زمین تاجر نیست، ما کلی که تاجر هستند، کلی اهل کسب کار از کار میکنن. تاجر به کسایی گفتن میشه که خودشان ستون فقرات یک کشور میباشن، از هر چیز کامل تکمیل میباشن. و فعلا خانمایی که کار میکنن و خودم کار میکنم و کار میکنیم، ما تاجر گفتن نمیشه مثلا با ما تجارت میکنیم، تاجر هستیم. ما کسایی هستیم که یک بخش کوچک از خانواده و از محیط منطقی خود چی میکنیم، برشان کار ایجاد میکنیم و شغل زایی میکنیم. از او خاطر باید از تمام خانم‌ها را برشان یک برنامه ما سرچ کار کرده رئیس نمک و این برنامه فعلا همیال در مزار. ما در کابل خانم‌ها رو میگم مثلا بیایم، ما در بسته کابل ما 2 دانه مارکت خانم‌ها رو داریم، اما ما در مزار همیال 6 مارکت زنانه ما داریم. مارکت‌های کار کدام تقریبا در حدود 60 70 یا 80 یا 100 نفر خانم در وجود مارکت‌ها مل فعالیت دارن، کار میکنن. مثلا ایرات ماستک، ایرات ما که خانم‌ها کار میکنن، یک اتحاد که دارن که در مرز با ایران هستن، از اونجا میدیا میگیرن میرن ده ها کارخانه خانم‌ها سمیل بهترین کارخانه را که خانم نان تولید میکنه، بسته ایرات نان توزیع میکنه. حتی نانبایی که به خاطر دود و ایموتیزیست و کرامل چنج مشکلات خود داره، جلوگیری کردن ازش میتونن که بکنن. ما میخوایم کنم برنامه را زوجه در داخل خود مرکز و در جایی که کار میکنن خانم‌ها بیاریم که حداقل بتونیم 4 دانه خانم منسجم بسازیم، یک ساختار کاری برشان جور کنیم و یک چوکات که بتونن از این بخش کلاسیک برن طرف رو به صنعت. تشکر. ډیره مننه نوری. بانو ستانکزی، اگر از شما بپرسیم صنایع دستی زنان افغانستان فی‌الحال در چی وضعیت است؟ از نظر بازار، از نظر کیفیت، رشد، نظر به گذشته رشد کردن، زیاد شدن یا پس رفت شدن؟ به نظر من که خانم‌ها خود اینا تلاش میکنن، رشد میکنن، ولی یک حمایت کننده ضرورت دارن. اونا باید یک کسی باشه که اونا رو حمایت کنه. وقتی که یک خانم میخواد که یک کار شروع بکنه، او خود اقتصاد نداره، او خود چیزی نداره به دست خود، حتما باید از خانواده شروع بشه. اگر او خانواده او رو حمایت کنه میتونه خود برسونه. وقتی که چیزی نباشه، اقتصادی نباشه، او نمیتونه که او کار به اوج او برسونه. ما خواستار این هستیم که اگر همین دولت ما فعلا خانم‌ها رو بیاین حمایت کنن، چون ما دفاتر خارجی زیاد داریم در افغانستان و سرمایه گذاری های زیاد شده در افغانستان. ما این به جریان همگی هستند. اگر بخواین او پول
پولی که اونا مصرف میکنن به داخل افغانستان برای خانم ها او رو به دسترس خود خانم ها قرار بدن، حتما این خانم ها میتونن که رشد کنن و بخواین خود اینا دسترسی به هر چیز پیدا کنن. فعلا ما در ایراد یک کشت زعفران داریم، از اون زعفران بیشترین کار خانم ها میکنن و بالاترین فروش از او فکر کنید که قیمت بالاترینی تا 1 لک و 1.5 لک میرسه. وقتی که یک خانم او کار میکنه حتما میتونه که دسترسی به دیگه کارام داشته باشه، ولی متاسفانه که تا به حال نه دولت مردای ما به این کارا در این عرصه ها کسی حمایت کردن یا خانمای ما حمایت کردن و نه هم جامعه جهانی. پس این باید یک نهاد حمایت کننده باشه در کنار از که خانم ها رو بتونه حمایت کنه. بانو ستانکزی، خوب خانواده هایی را داریم که میخواین خانم ها را تشویق کنن، حمایتش کنن، ولی نمیتونن کار از جای آغاز کنن که سرمایه آنها برای آنها بسنده باشه. خب چگونه یک مکانیزمی را ما باید داشته باشیم، راهکارهایی را داشته باشیم که کمک هایی که میشه و یا به خاطر جلب آنها ما باید دور داشته باشیم از همون مکانیزم بتوانیم خانم ها را حمایت کنیم؟ ما اگر بخوایم این کارو بکنیم باید خود ما خانم ها حرکت کنیم، دست به دست هم دیگه بدیم تا بتونیم یک راهکار صحیح و درست پیدا کنیم. تنهایی که یک خانواده، یک مادر یا یک پدر در کنار یک خانم یا اولاد خود استاد میشه و میخوای که او اولاد رشد بکنه، زیر چتر یک اداره یا زیر چتر مردمی؟ زیر چتر مردمی باید باشیم، اداره هم باشه، مشکل نداره، فرقی نمیکنه. تنها به یک نفر نمیشه. در یک خانواده یک نفر پدر کار میکنه، نانآور او خانه است، ولی اون نمیتونه تمام امکانات به او خانواده آماده کنه. پس باید یک کسی کنار از او استاد بشه که دست به دست هم بدن، بتونن که مو اقتصاد خانواده پر کنن، بتونن تمام امکانات او خانواده پر کنن. پس یک کشور لازم و ضروری است که جامعه جهانی، دولت مردای ما، تمام دفاتر خارجی پس بیاین که کنار این خانمایی که واقعا فعلا در معرض خیلی مشکلات زیادتر قرار داریم. فعلا مکاتب بسته است و خانم‌ها میخواین وقتی که مکاتب نیست ما به یک چیزی رو بیاوریم که بتونیم خود از این معضله بکشیم. پس این خانم‌ها ضرورت به این دارن که یک کسی اونا رو حمایت کنه. ما خواستار از دولت مردای خود هستیم فعلا که اونا بتونن خانم‌ها رو حمایت کنن. یعنی جامعه جهانی هم فعلا همی در افغانستان زیاد هستن، اونا هم بیاین همین خانم ها رو حمایت کنن. ما خود ما و شما باید دست به دست هم دیگه بدین تا بتونین به یک راهکار صحیح دست پیدا کنیم. ډیره مننه آقای ستانکزی. بانو انصاری، خب شما کارگاه دارین، پیشتر این مسئله رو واضح کردین که اکثر خانمان که همراه شما کار میکنند بی سرپرست هستند، ولی باید این مسئله رو واضح بسازیم که چقدر از فیصدی این خانم ها یا دختر خانم ها کسایی را تشکیل میدن که از دروس بازمانده هستند و یا هم کسایی که میخوان حمایت اقتصادی خانواده خود را پیش ببرند. و یک مسئله دیگری که چه تعداد زنان دختران و یا هم افغان یا میخوان به خاطر کسب هنر بیاین، کسب هنر بنمایند، ولی افراد موجود داره که از روی مجبوریت میخواین خانواده های خود حمایت کنن، اقتصاد خود را به پای بیستن میاین. این مسئله را اگر واضح بسازین. ما بیشتر هم براتون روشنی انداختم که بیشتر خانمایی که سرپرست ندارن اینو به شغل روی آوردن، چون هیچ حمایتی از هیچ نگاهی برای خانمایی که سرپرست ندارن نشده و مو خاطر خودشون میخوان که خودکفا شون، کار کنن. ما زمینه رو برای خانم‌ها مساعد ساختیم که ما کورس‌های 6 ماهه داریم که از خیاطی که میان به تعداد 30 نفر یا 20 نفر اونجا خیاطی یاد میگیرن، بعد از اون باز با ما کار میکنن که امو کارکرد از اونا در پالی از او دختر خانمایی هستن که از مکتب باز ماندن، چون بعضیاشون صنف 10 بودن، صنف 9 بودن، استرس دارن، حالت روحیشون خوب نیست، اونو همیشون به کار رو آوردن. بعضیاشون میخوان که خودشون خودکفا باشه، دختر خانمایی هستن که میخوان خودشون خودکفا باشن و کار یاد بگیرن و از خود یک عاید داشته باشن. چون ما اگر متوجه باشیم در فامیلای افغان زیادتر توجه برای دختر خانما صورت نمیگیره، خصوصا در قرا و قصباتی که در اطرافا که هستن، اونا دختر خانما رو ارزش نمیدن. اگر بگن که به ما پول بده که ما یک چیز ضرورت داریم، برای اونا داده نمیشه. خب این مسئله به یک گونه ذهنیت سازی باید شود. این ذهنیت سازی از کجا شده میتونه؟ ما باید از امی دختر خانمایی که وقتی میان پیش ما کار میکنن، اونا باید از خودشان سرپای خود استاد شون،
کار کنن، یاد بگیرن که چه قسم یک دختر خودکفا میشه. و ما برای اکثر شاگردان میگم که همیشه باید از خود دختر خانم خودشان خودکفا شوند، خودشان کار یاد بگیرن، چون من خودم فعلا خودکفا هستم، کار میکنم. در پالوی ما میخوایم که تمام دخترای افغان که ما اکثر میدیا را میبینیم که دختر خانم با کارهای آنلاین رو آوردن، بازارهای آنلاین زیاد شده، زیادتر دختر خانم کار آنلاین پیش میبرن. این هم یک افتخار است بر دخترای افغان که کار آنلاین پیش میبرن، یعنی در خانه خود نشسته اونو عاید دارن. این کار هم خوب است و در پلوش اینا که اگر حرفه رو یاد بگیرن هم به وضع اقتصادی خودشان خوب میشه و هم خانواده از طرف خانواده هم اونا تشویق میشن اگر کار کنن. در غیر از او اگر کار نکنن دیگه ما محتاج مرد هستیم دیگه. در غیر از فقط یک سوال کوتاه اگر جواب بدین باز میریم طرف ادیان سوال میگیریم. این که شما میگین خب باید خانوما خودکفا باشن در حالی که حمایت مالی کم است، در حالی که دسترسی به بازارها کم است و محدودیت کم و بیش وجود داره، به نظرتان چقدر زمینه از این مساعده است که دختر خانوما و خانمای افغان بتواند خودکفا بسازن در بخش اقتصادی؟ بیشتر خانم نوری گفتن که دختر خانم‌ها همیشه شکر به تکنولوژی روی آوردن، کارشان دمی ولی همیشه دسترسی نداشته باشن. بیشترشان است، بسیاری دختر خانم‌ها موبایل دارن، میتونن که کار بگیرن از نمو، میتونن که استفاده کنن، درس بخونن یا به حساب کارهای آنلاین پیش ببرن، میتونن دختر خانم‌ها کار کنن. خواستن توانستن است، اگر ما نخواهیم هیچ چیزی کردن نمیتونیم. اگر ما بشینیم دست سر دست بشینیم که یکی میای ما را کمک میکنه، هیچ کس در این جامعه ما زنها را کمک نمیکنه، به زنها رسیدگی هیچ کس نمیکنه. ما اگر در دولت قبلی بود و زنها قدر حمایت زیاد نشدن، ما زن هستیم که جامعه را میسازیم ولی ما امروز توجه بر ما صورت نگرفته. من نقل انصاری کور بدن یک سوال کلیدی را با معذرت، یک سوال کلیدی را شما مطرح کردین که باید از تمام بیننده‌های تلویزیون طلوع و کسایی که در اینجا هستن بدانند. خیلی مهم است سوال. شما سوال کردین که چطور میتونیم خانواده را و فامیلا را قناعت بدیم که دختر میتونه کار کنه. سوال بسیار سوال مهم اساسی است. ذهنیت سازی است که باید به وجود بیاید. ذهنیت سازی است که بسیار مهم است. ما میتونیم از راههای مختلف رسانه‌هاست، علمای دین ما میتونن از طریق رسانه‌ها بر تمام مردم بگه که کلگی در خانه خود رادیو داره، تلویزیون داره، میشه که کار کنیم. ملاهای مسجد است در منطقه که میتونن اهل خبره برشان بگه که در می قریه دختر فلانی کار میکنه، خیلی دختر با عفت با عزت است، بهترین دزدوزی نمیکنه، امکانات بربط یک 4 تا دختر دگام بره زیر دستش کار کنه. این وظیفه ایمانی وجدانی هر انسان در افغانستان است، بخصوص کسایی که در رأس هستند، ملاهای مسجد، رسانه‌ها، خانمایی که در رأس کار میکنن، آقایانی که در رأس کار میکنن، کسایی که کلانتر کوچه هستند، کسایی که وکیلای گذر هستند، میتونن بسیار آسانی بدون کدام پول پرداخت بتونن این را ذهنیت سازی کنن که چطور میتونن خانمای خود، دختر خانمای خود اجازه بدن که با عفت با عزت مطابق با قانون نافذه کشور، مطابق با شریعت قرآن محمدی کار کنن. هیچ وقت ما فکر نمیکنم در هیچ وقت در هیچ زمان هر حکومتی که بیاید بره، ما شما زنایی هستیم که ستون فقرات اقتصاد یک کشور هستیم. ما شما همیشه تقاضای مردم برآورده ساختیم، ما شما همیشه بر مردم خدمت کردیم. فکر نکنیم که هیچ ارگان هیچ مردم ما شما رو ممانعت کنه و تا اگر ما بتونیم خود ما بتونیم بر مسجد خود بگوییم. این حتما ذهنیت سازی باید داشته بین این آدرس ها و فکر نکنیم که ممانعت بود به این موضوعات باشه. این سوال خیلی مهم است. ډیره مننه. ورګرزو استودیو کې راغلو ملمنو او خويندو ته هم که څوک پوښتنه لري مهرباني. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از همه اولتر تشکری میکنم از تلویزیون طلوع که چنین یک پلتفرم را برای زنان مؤمن و مسلمان افغانستان ایجاد کردن تا که از این طریقه از این چینل ما بتانیم که صدای خواهرها را نیازمندی‌های زنای افغانستان و مادرای افغانستان ما برسانیم. و در ضمن ما میخوایم که یادآوری هی را هم بکنم وقتی که ما شما از مادرها از خواهرها صحبت میکنیم که اینا نانآور خانه هستند، ما یتیما داریم، ما بیوه‌ها داریم. متاسفانه افغانستان یک کشور است که در طول دهه‌ها در جنگ و در اشغال بود و توانستیم در طول می چندین سال یک نفس آرام بکشیم، مگر متاسفانه تحریم‌های اقتصادی و غیره دیگه که بالای افغانستان نافذ شده، این میتونه که مشکلات زیاده را بر بخصوص و طبقه که اونا غریب هستن ندارن. غریب خودم گفتن نمیتونه، چون که الحمدلله ما و شما ایمان داریم، همه ما غریب نیستیم، مگر نسبتا وضع اقتصادی از اونا در حالت وخیم است. ما باید در افغانستان فابریکاهای را داشته باشیم برای زنا
که زنا بتانه در این فابریکاهای دولتی باشه که بیاین اگر در بخش ببینید افغانستان خودش یک سر معدن ما شما ششتیم. چرا ما میخوایم که در بخش یعنی جمالیکال اسوسییشن اف افغانستان یعنی جایی که ما بتانیم در بخش جواهرات ما در این بخش تحصیل کردیم، ما میخوایم که یک سیستم را برابر کنیم که ما بتانیم زنای خود در بخش حکاکی در بخش جواهر شناسی سرازی کار کنیم. این خیاطی و مربا سازی خوب است. ما خواهرای دیگه استعدادهای دیگه داریم که باید داشته باشیم و باید بکنیم و این را هم خواهش میکنم که سیستم از این را که اگر ما استعدادها داریم شما اجازه بدین که در اتاقای تجارت بیاین کار بکنن. اگر فقط همون یک تعداد خاصی است خیوازی صاحب گرامی نام از این اتاق تجارت زنای افغانستان نمانین. درسته. سوال اگر دارین از فکر میکنم که کل خواهرای ما صحبت رو شنیدن و پیام برای همگی بود. به نام یاد خدا، سلام و سلامتی. پاکیزه و فیانی هستم. سوال من از خانم یوسفزی است که این است که شما چقدر خوشبین هستین به این بزنس ها یا تجارت های آنلاین و غیر آنلاین که برای دختران و زنان افغانستان مؤثر بوده و است؟ تشکر. ډیره مننه کورودم. باید کسان پوښتنه لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. فتانه ایدری هستم، یکی از خانمای متشبث. از این خانمایی است که بسیار حرفای اینا دوستا رو شنیدم و تشکری میکنم از همشون. سوال من این است که باید زیربنا جور شود بر خانم. به 34 ولایت افغانستان زیربنا جور شود. بخیر باشین. تشکر. و یکی دوم دیگه باید خانما همین بزنس هایشون بخیر باشین. چای بازار خارجی داشته باشن. وقت کور ودان مهرباني. تشکر، زنده باشین، سلامت باشین. په ټوله کې مې یوه پوښتنه راواخیسته. غلې یوسفزۍ او غلې نوري دواړه د تاسو څخه مطرح وي، دواړو څخه لنډ ځواب واخلو ځکه هغوی هم ډېرې خبرې مطرح کړې چې فرصت کم نشي. یوه خورکۍ مې پوښتنه دا وکړله چې دغه تاسو چې آنلاین او غیر آنلاین تجارت وښوده، څومره زمینه د دې مساعده ده په دغه برخه کې چې اوس مهال ترې ګټه واخیستل شي؟ لنډ ځواب کله تاسو ولرو. تشکر دوست عزیز، ما سوال بسیار خوب را اشاره کردن. فعلا ما در یک شرایط قرار داریم که تو اعتماد نداریم که آیا این فروشات آنلاین ما رشد بدیم و این دوامدار است یا نیست. به خاطر از اینکه بیشتر ولایت ها ما تنها توجه به مرکز نداشته باشیم، یک قدم پیش از ولایت های خودم هم باید است که با خبر باشیم. امروز در ولایت های ما اینترنت قطع شده و اونا فعلا مارکت ندارن. اما فروشات آنلاین بسیار خوب پیش بردن اما امروز استاپ شدن، کارشان به توقف پیدا کرد. ما به این علاقمند نیستم که ما بگویم که تو حتما باید فروشات آنلاین کنی. فروشات آنلاین ما صدای خود باید بلند کنیم که برای افغانستان، برای زنای افغانستان امروز که اقتصاد افغانستان پایین آمده، علت اساسی از این است که زنا در کل بیکار شده. اگر شما یک قدم دو کسایی که مردایی که امروز دکانای بسیار کلان دارن، قبلا فروشاتشان توسط می خانما بود که خریداری میکرد. امروز بازارها همش فلج است. چیزی که بسیار مهم است که خانما باید در مارکت ها وصل شود، باید است که نمایشگاه بیرونی برگزار شود. خانما باید در نمایشگاه بره، محصولات افغانی بره به دیگر کشورها نشان بده که اینی تولید افغانستان است، با این کیفیت است، اونو قسم میتونه. و ما فعلا در شرایط فعلی نمیخوایم که همگی از تلفن‌های هوشمند برخوردار نیست، همگی اینترنت در دسترسشان قرار نداره. بنان تشکر. ډیره مننه غلی یوسفزۍ. بان نوری اگر به شکل خلاص هم جواب شما را داشته باشیم. خب سوال چنین بود که چقدر خوشبین هستین برای از اینکه همین تجارت های آنلاین و غیر آنلاین پیش بره و همچنین اگر بسیار یک نظر کوتاه در مورد زیربنا اگر داشته باشین، چون خواهر ما امی خود دنیا فعلا در این صدد پیشرفت است که تا 10 سال بعد تمام برنامه کاری که مردم کار میکنه دیجیتالی آنلاین فروشات شود. چون وقتی که ما خانه ما با کارت نو باشم، مسئول باشه در خیرخانه، وقتی با زنگ بزنم در پشت خانه به چیز ضرورت دارم توجه برم. موضوعات آنلاین دیجیتالی مارکت بر زنا خیلی خوب در شرایط فعلی که کار کنن، اما ما صدرای خود مشکلات خود داریم، ما بدیلش هم داریم. ما بسیار موضوعات خوب است، برنامه شما خیلی وقتش کم از باید از برنامه شما قسم ست کنین که یک تعداد خانمایی که ایده کار کردن نداره بیارن، ما بر از اون نظر بدیم و دقل بتونیم یک 50 خانم که وقتی که برآمدیم برشان برنامه بدیم، برشان ایده بدیم. هیچ خانواده خانه نیست که فعلا از افغانستان و بیرون از افغانستان مسافر نداشته باشن. کل مردم تجربه کردن با تولات حتما کی بیرون است.
هیچ کس نمیتونه به بازار به دکان داشته شب در بازار علی بابا یا در دیگه بازارایی که مثلا بازارای آنلاین دیگه که هست فراموش کردن فعلا نامشان دو کار کنن. اینا میتونن که در بیرون از افغانستان داد سود پولی ما نداریم. اول وقتی ما بازار به بازار بیرونی وصل شیم مال خود روان کنیم پس ما نمیتونیم مشکلات خود داریم. اینا باید بپذیریم تا از تمام واقعیت کسایی که میخواین دی کار کردن ما برشون بگویم که وقتی که تو آنلاین میخوای کار کنی این گپا سر راه است. اما موضوع این است که در هر کاری که ما بکنیم ها کسی که دسترسی در مرکز داره میتونه آنلاین کار کنه، کسی که در روستا کار کنه بدیل کار خود پیدا کنیم استاپ نمونیم، کسی که در روستا کار میکنه مطابق اون معلومات خود پیش بره. میمونه موضوع زیربنا تا زمانی که ما نمیخوایم اینجا موضوع اقتصادی است، موضوع رشد اقتصادی است، موضوع کار بار پیشرفت کسب کار است. زیربنا مسئولیت ما نمیشه. زیربنا به خاطر که ما در تعلیم هستیم اگر ما بر دونرها بریا میگیم که کار کنین و میگن که شما در تعلیم هستید. قربان اغلی نوری درنوردونکو سمرګرځو ویلاندې د میتل د میورسته د ځانګړي خبرونه دوام. یو ځل بیا ستړي مه شئ درنو لیدونکو د ځانګړې خپرونې دوام ته ښه راغلاست. اغلې یوسفزۍ بحث به بیرته له تاسې راپیل کړو. ښه موږ مخکې پر دې وغږېدو له تاسو سره چې څنګه دغه دودیزه کرنه په عصري یا ماډرن کرنیز سیستم باندې بدله شي. فکر کوئ که چیرته که دودیزه بڼه په مکمل ډول ماډرن سیستم باندې اوړي د ښځو دغه اوسنی ځای چې په کرنه کې دی هغه وخت کې به په کوم ځای کې اوسي؟ ما اگر بخوایم که سیستم مدرن زراعتی را ما راه اندازی کنیم ما میتونیم که پروسسنترهای خوب را ایجاد کنیم. ما نمیگیم که ما 5-6 تا پروسسنتر داشته باشیم. اگر در بخش لبنیات است برای بخش سکتور مالداری ما 2 تا میتونیم که ولایت‌های سرسبز باشه که اونجا در بخش از این که ما بخش پروسسنترهایی که تولید شیر زیادتر باشه لبنیات زیادتر باشه ما میتونیم که یک مرکز داشته باشیم برای خانم‌ها که از تمام جای شیر جمع‌آوری شود در اونجا انتقال داده شود اونجا یک پروسسنتر باشه که به تمام ولایت‌ها ما انتقال بدیم و میتونیم امکاناتش هست. گذشته امنیت نبود حالا الحمدلله امنیت برقرار است شب روز میتونه که مردم کار کنه و در این قسمت ما میتونیم که بر مردم هم زمینه کار فراهم بسازیم. زمانی که پروسسنترها جور شوه برای بیشتر آقایان بچهای جوان که امروز بیکار است برشان زمینه کار فراهم میشه. ما امروز در کل نمیگیم که خانم‌ها بیکار است. امروز مردا هم با بچه‌ها هم پیش مشکلات های بیش از حد دارن همشان بیکار است. کسایی که شرکت داره کسایی که تولید دارن کاربار میکنن باید است که به دو هم به طبقه اوناس باید زمینه کار فراهم بسازن برای طبقه ذکور کار فراهم. وقتی که ما پروسسنتر یاد میکنیم از پروسسنتری در پروسسنترها هم مردا صاحب کار میشه هم خانم‌ها صاحب. یعنی حضور خانم‌ها در زراعت مدرن شاید بیشتر بوده باشه یا کمتر؟ بله نه خیلی بیشتر. اگر افغانستان خودش یک کشور زراعتی است اگر زراعت مدرن شود اگر پروسسنترها جور شود هم در بخش سبزیجات هم در بخش لبنیات انشالله که ما زمواری میکنم که بر مردم زمینه کار بیش از حد میشه. و دوم دیگه تغییر اقلیم است. در تغییر اقلیم بیشتر کشورهای ما شاید که آسیب ببینن شاید که اونا زراعتشان از بین بره اما پس دوباره شاید که اونا محتاج مردم افغانستان شاید باشن. یعنی مجبور هستن که تمام محصولات زراعتی محصولات از میوه‌جات گرفته تا سبزیجات به کشورها شاید صادر شود. بهترین ایش است که ما کار بنیادی باید در افغانستان صورت بگیره. نهادهای بین‌المللی بیاین امروز در افغانستان آمده باید از کارهای بنیادی رو برای مردم افغانستان جور کنه به خصوص برای کسایی که در ما نمیگم که مثلا ما یک تجار هستم ما تجار هم نیستم. شما وقتی که شما بین از کشورها برین یک تجار نمیتونه که کار کنه و بر مردم زمینه سازی کنه. چندین شرکت ها یک جای میشه 10 شرکت یک جای میشه کار وسیع‌تر میسازه که بنان اون وقت میتونه که کار پیشرفت کنه. و در قسمت سوال دوست عزیز با که بسیار یک سوال خوب را شما مطرح کردین یاد کردین که شما در اتاق تجارت زنای افغانستان بله ما منکر نمیشم ما 5 ماه سمت اتاق تجارت صنایع زنای افغانستان داشتم. اتاق تجارت صنایع زنای افغانستان اعضای بوردش بیرون از افغانستان است. یگانه چیزی که من میخوایم براتون واضح‌تر مطرح کنم که شما اینو بفهمین اتاق تجارت صنایع زنای افغانستان در سال 2015 ایجاد شد که لیدش بود که امی تندیس بیبی خدیجه
اعضای رهبری که امروز بین از افغانستان هستند تمام چیزایی که در اتاق بوده که اونا که خود انتقال دادن. درست است؟ زمانی که من بودم ما با این مایی که ختمیم که ما برای زنای افغانستان از آدرس اتاق هیچ کمک کردن نتونستم، به خاطر که صلاحیت به دست من نبود. اتاق زنا اتاق غیر سیاسی غیر انتفاعی است. درست است؟ هر کسایی که در سکتور خصوصی کار میکنه میتونه که بیایه و کار کنه و تجارت خود پیش بره و راههای خوب پیشرفت در اونجا برشان ایجاد شود. بس دیگه ای است که اتاق تجارت صنایع زراعی افغانستان اساسنامه داره و طرز العمل داره. اعضای بورد اتاق حال ما در یک حالت بسیار خوب قرار داریم. اتاق هیچ صلاحیت پذیر نداره که اعضای بورد انتصابی را تعیین کنه. اعضای بورد انتخابی باید تعیین شود. با کسایی که واقعا تجارت دارن، کاروبار دارن، تولید دارن، او صلاحیت پذیر داره که بورد انتخاب کنه. و هیچ کس صلاحیت پذیر اگر شما یک بار برین تمام خانمایی که متشبثی که در تالار در مقابل من نشستین، شما برین اساسنامه اتاق مطالعه کنین که در اتاق چی گفته شده. کسایی که انتصابی میایه او بر ما مدار اعتبار نیسته و شما این توقع رو نداشته باشین که کسایی که انتصابی میایه برتان در بورد چیشته اونا برتان با خود کار کردن میدونن چی خاصه بتانن که برای متشبثین کمک کنن. تشکر. بله ممنون کوربدان. بانو نوری، خوب اگر بپرسیم، شما قبلا یادآوری کردین که هماهنگی بیشتری وجود نداره. این هماهنگی بر علاوه از اینکه بین خانم‌های متشبثین وجود نداره، همراه متشبثین آقایان و خانمان چقدر وجود داره؟ نیاز را چقدر می‌بینین که در جامعه کنونی متشبثین آقایان و خانمان با هم هماهنگی در رشته داشته باشند؟ ای خود آدم هیچ گفته نمیتونه قیاس شون با آقایانی که تجارت میکنن، چون سال هاست که کار کردن. از اتاق آیسیسی که تمام تاجرای افغانستان در زیر چتر از او امیال عضویت دارن و فعالیت میکنن، از خود اتاقشون تقریبا 100 چند سال میشه. البته یک قرن دیر شده سرشان، تجربه یک قرن اونا دارن. یعنی نمیشه با هماهنگی تجربه هایی که اونا دارن اینجا منتقل شود. ما کدشان همیشه در مجالس در برنامه هستیم زیاتر کمک. فعلا امیال یک بخش از اقتصادی را به خاطر که 3-4 اتاق دیگه در رکود اقتصادی بودن، نظر به اون مفصلی خود مراد اسلامی برنامه‌ای را که اونا داشتن، مثلا پول را که اختصاص دادن قسمت از اون که 10% چا به 4 اتاق دیگه هماهنگی است، کار میکنیم همراهشان. بازم برمیگردیم به مو که تقریبا تعداد زیاد از زنان در افغانستان رو آوردن به کسب کار تجارت. ما نمیتونیم همه گیره برش امکانات بتیم یا برش رسیدگی کنیم. پس به او خاطر وقتی که میگه که هر کس ناچار شد گوید وای وای، هر کس که روزگار مشکلات جنجال شوه بازونم اتاق سر صدای میگیم بره مگه ما صدای همه گیره بشنویم، چون چیزی که در بساط ما باشه ما رو دریغ نمیکنیم. وقتی که نباشه خود از اینا باید از درد داشته باشن، چیزی که نباشه او رو ما از کجا کنیم؟ که نمیتونیم که از غیب آسمانی برشان ندا کنیم که تاشه و در زمین به از مشکلات خود کل یک داره. هیچ ناده نیست که مشکل نداشته باشه. یا شما در تلویزیون توش مشکل ندارید، دارین. هر کس مشکلات خود داره، اما مشکلات با چی حل میشه؟ با پیشنهادات، با راهکارا، با ساختارا، با برنامه که ما هم بپذیریم که نمیست مطابق با قانون باشه، مطابق با اساسیات نباشه. این باید از درک کنه یک زن دیگره. وقتی که ما درس هستم خدا نخواسته ما گناه نکردیم درس هستم که باید از تمام مشکلات ما بردارم. شما مثل یک بازو منیس یک خوار منیس یک کسی که در افغانستان زحمت میکنه که دیگه دارید بین امروز همکاری کنید. در بخش پیامتون باز میگیریم، ولی بانو نوری اگر بپرسیم چون مشکلات زیاد یادآوری شد، کدام اقدامات حکومت کنونی انجام داده که در بخش حمایت از زنان متشبثین یا تاجر مؤثر بوده و چقدر مؤثر بوده؟ همچنان بالخصوص اگر به ویژه بگیم در بخش مالیات است، سرمایه گذاری است و یا تسهیلات تجاری. در کل میشه که آدم گفت که ما خود پیشنهادات خود کردیم. مثلا به دولت ما خود مزادرستی که در جایی که کار میکنم میگم اگر ما صد بگوییم که مشکل داریم باید از برای مشکل خود درمان پیدا کنیم، بر درد خود یک درمان داشته باشیم. ما فعلا در سر چند ساختار کار میکنیم که ان شاء الله به زودترین فرصت همین کسایی که دمیج هستن از آدرس رسانه شما میگم شاهد از این میباشن. مشکلات خلایی که بود با تجربه کارکار را که ما کردیم میخوایم اول خلا برداشته شه. یک موضوع دیگه که ما تصمیم داریم یک با اتاق سرمایه گذاری آقایان و با خود دولت و با نهادهای تمویل کننده که ما بتونیم چندین شرکت چون نتیجه زیر ما گرفتیم و چند ولایت که کار کردیم بتونیم چندین شرکت از زیر یک چتر بیاریم و از یک دستاورد خوب داشته باشیم تا بتونیم برای خود زنان یک استقلال مالی باشه و برای اقتصاد کشور هم باشه و برای مردم جهان که بتونیم که یک حداقل کار کوچک را کرده بتونیم. ډیره مننه آقای نوری کوربدن.
بانو استانگزی برمیگردیم برای شما و پرسش داریم از شما. در کشور ما انجمن‌های صنعتکارا وجود داره و همه‌شان میگن که ما کوشش میکنیم در بخش صنعت اما مسائلی که است و مشکلاتی که است او را برالا بسازیم و همچنان راه حل و یا هم صدای صنعتکارا را برسانیم. فکر میکنین نقش این انجمن‌ها در جامعه ما در رشد و پیشرفت صنایع دستی زنان چی بوده؟ چقدر تاثیرگذار بوده؟ به باور خود من که این بحث پس برمیگرده به اون بحثی که قبلا ما و شما صحبت کرده. خانمایی که کار کردن یا سرمایه گذاری کردن تا فعلا ما نتیجه از رو نگرفتیم و نتونستیم به اون چیزی که ما خواسته ما بوده دست پیدا کنیم. فعلا همون مشکلات و معضلاتی که سر راه خانم ها قرار داره و مشکلات اقتصادی که خواهر ما یادآور شدند که به داخل سرک ها هزارها یتیم، اطفال یتیم اونجا مثلا گدایی میکنه یا که بوت رنگ میکنه وجود داره. اونها یعنی کسایی هستند که زیر چتر فقر فعلا زندگی میکنن و وقتی که به داخل یک کشور یک اقتصاد صحیح نباشه، یک راهکار صحیح نباشه، پس چی رقم ما میتونیم که از این مشکلی که ما فعلا به اتاق مثلا صنایع تجارت داریم یا به خانمایی که متشبث هستن میخواین که کار کنن یا برن پیشرفت کنن ما به او دسترسی پیدا کنیم. پس این همه ناامیدی ها از کجاها منبع میگیره؟ ناامید نمیگیم ناامید هستیم، خب فقط بحث ما هدف یک رقم شما همین سخنانتون گفتین که خانم ها ناامید شده میره چون میگن که بازارشان محدود است، دسترسی به بازار نداره، حمایت مالی نمیشن و اقتصاد کشور به طور نیست که آنها را حمایت کنند. پس این ناامیدی ها همشون از کجا منبع میگیره و راه حلشان چی میدانین؟ مهمتر از این است که ما فعلا دختر خانمای ما از تحصیل باز ماندن، همه در خانه ها هستن و باز رو به ای آوردن که بتونن از طریق همین کسب و کار داخلی یک چیز عایدی داشته باشن که به او دسترسی پیدا کنن. پس وقتی که دولت در کنار خانم ها نباشه یا حمایت از طریق دیگه ارگان دولتی یا ارگان های خارجی یا دیگه مثلا اتاقای تجارت اینا در کنار از اینا کسی ایستاده نشه، پس چطور میتونیم که امیدوار باشیم به این که ما میتونیم به این عرصه مثلا پیشرفت کنیم؟ چون پیشرفتی وجود نداره، به خاطری که اقتصاد فعلا در افغانستان بسیار ضعیف است. یعنی در 4 سال اخیر پیشرفتی نداشتیم، پس رفت کردیم؟ نه، هر خانمی که ما دیدیم او یک مثلا کار سرمایه گذاری کرده، پیشرفت کرده، ولی باز به همون جایی که بوده همون جای ایستاده شده. به خاطر چی؟ چون کسی نبوده او رو حمایت کنه، کسی کنار از او ایستاد نشده. حتی ما از طریق خانمای متشبثی که در ولایات داریم فعلا همگی دکان برای باز کردن و سرمایه گذاری کردن، یعنی میلیون ها سرمایه گذاری شده، ولی هیچ کس وقتی که به او بازار داخل شده یک چیز خریداری کرده، وقتی که میبینی خود از او خانم صحبت میکنیم میگه ما از همین چیزی که سرمایه گذاری کردم از این کردم من تاوان کردم، من نتونستم این چیزی که من حال سرمایه گذاری کردم او رو به دست بیارم. یعنی پس او خانم چی رقم امیدوار باشه به آینده که من میتونم از این چیزی دسترسی بالاتر پیدا کنم؟ اما کیفیتی که باید وجود داشته باشه او هم در بازار نیست. نه. مشخصا اگر ایره دستجمعی بگوییم چه کسانی مسئول هستند و چگونه حمایت شود؟ بسیار کوتاه چون وقت کم است و اول ما از دولت مردای خود میخوایم چون این مربوط به حکومت میشه. اگر حکومت در کنار مردم ایستاده شود اقتصاد بالا میره. فعلا فقر اقتصاد زیر صفر قرار گرفته. همون کسی که داشته او همین حال میگه من هیچ چیز ندارم و در افغانستان بیکاری بی اندازه بی حد شده. وقتی که کار نباشه، وقتی که مردای ما و شما بیکار هستن، پس خانم‌ها چطور میتونن کار کنن؟ یک خانم است در خانه است و وقتی که یک تعلیم به یک کشور نباشه، پس فکر کنین که ما رو به چی هستیم؟ رو به شکست هستیم. دختر خانمای ما از صنف 6 به بعد درس خوندن نمیتونن. ما این تقاضا داریم از دولت مردا که بگذارین همین دختر خانما تا صنف 12 خوب بخونن. دختر خانمایی که پانتون میخواندن حال در خانه هستن، اونا نتونستن تحصیل خود ادامه بدن. 10 سال بعد ما دیگه دکتر نداریم.
چی بشه؟ مجبور او مردا بیاین دکتر بشن، خانم باید پیش یک مرد بره. پس تمام مشکلات ما برمیگرده به چی؟ به فقر اقتصاد. وقتی که اقتصاد در یک کشور نباشه هیچ چیزی نیست، امیدواری در اون کشور نیست. باید راهکار از این معضله پیدا کنیم. ډیره مننه کور مو ودان غلستانی زی. بانو انصاری، خب شما کارگاه دارین، قبلا هم یادآوری کردین خانم‌ها و دختر خانم‌های زیادی هم برای شما مصروف کار هستند. آینده خود چگونه می‌بینن؟ آنها ناامید هستند و یا راه روشنی را می‌بینن و یا در یک وضعیت مبهم؟ ناامید ها از درگاه خداوند شیطان است. ما شکر الحمدلله امید داریم، حرکت میکنیم بخیر. انشاءالله که یک راهکار پیدا میشه. ما از دولت مردای ما یا از کسایی که تجارت پیشای ما هستند، اونایی که در بیرون از کشور سرمایه گذاری میکنن بیاین در داخل کشور خود سرمایه گذاری کنن. ما کارگاه خیاطی جور کردیم، ما ماشینای مدرن نداریم. بعضی قراردادایی که از شرکت های خارجی اونا میاد، اونا را ممالک دیگه می از پیش ما میگیره. ما باید از یک کارگاه مجهز داشته باشیم که ما قرارداد زنای افغان در اونجا برای کار کنه. ما باید خودمون کارگاه تولیدی داشته باشیم که تولید کنیم و مال خود به بازار عرضه کنیم. حال فعلا ما صادرات ما با کشورهای خارجی باید از باشه. پس چیزی که از خارج به کشور ما وارد میشه ما خود ما باید از تولید. بیشتر لباسایی که در بازار ما میبینیم تولید ایران است. کل همین تجارت پیشای ما که در داخل افغانستان بود رفتن در ایران سرمایه گذاری کردن، اونجا لباس تولید میکنن، اینجا روان میکنن. چرا امور در داخل افغانستان سرمایه گذاری نکردن که خانمای افغان چند نفره که بیکار هستند در اونجا در کار شون؟ یعنی راه تشویقی باید وجود داشته باشه، کسایی که رفتن پس بیان به اینجا سرمایه گذاری داشته باشه. راه تشویقی باشه که تجارت پیشای ما خودشان به دست باز بیان در داخل وطن خود سرمایه گذاری کنن. چرا در بیرون از کشور میرن سرمایه گذاری میکنن؟ حداقل هم تعداد مردا در کار میشه، هم خانم‌ها در کار میشه، هم ما خود ما تولید خودمون استفاده میکنیم. چرا کشور ایران هم در انزوا قرار داشت، میگم خودش خود سر پای خود استاد کرد. ما امروز ناامید شدیم، همگی ما گپ از ناامیدی میزنیم. چرا ناامید باشه از یک زن افغان، یک دختر افغان، یک پدر افغان چرا ناامید باشه از کشور؟ خب آنها میگن که ما به بازار دسترسی نداریم، حمایت نداریم و نمیتونیم به قسمی که ما میخوایم چنین پیش بریم و سبب از این شده که ما ناامید هستیم. خب راه حل را چی شما میخوانید؟ همین که گفتیم سرمایه گذاری وقتی که در داخل کشور سرمایه گذاری شود، در داخل کشور همین مالیاتی که سر تجارای ما میاد سر وضع میشه بیشتر. خواهر ما اشاره کرد گفت که 5 لک افغانی از یک جواز چی میگیرن؟ ضمانت میگیرن. یک خانم 5 لک افغانی داشته باشه هیچ وقت تجارت نمیکنه، نمیره. میگن یک خانم جواز تجارتی میگیره، وقتی که خانم ایدی تجارتی را داره و حتما 5 لک روپیه داره. ما نمیم خانم کارخانه خیاطی باز کنه، ما نمیم خانم یک کارخانه کوچی خانگی در خانه ترشی فروشی جور کنه. ما میگیم ما میریم طرف وایساد جواز تجارتی میگیریم. وقتی که جواز تجارتی گرفتیم کلمه به تجارت کار میکنه. ما پیشرفت کردیم جواز تجارتی که بیم تاجر هستم سخن از تجارت گفتن میگم 5 لک روپیه خود داشته باشم. یک موضوع دیگرش ما گفتیم که بازار این مقدار خانمی که در اینجا شیشته در جان هیچ کدام از تولید خارجی نیست. ولی هستن خانمایی که اکثرا تولیدات خارجی را خریداری میکنه. بانو نوری نه امیال دشت برچی ما نوروزآباد برای خانمایی که کار میکنن از شما برین تمامش لیبل ترکیه را میزنن، به خاطر خانم‌ها بخره لیبل چینایی را میزنن. چیزای امیال در افغانستان می خانم‌ها در کارخانه خود تولید میکنن که اصلا تصورش نمیکنیم. امیال ولی چرا لیبل خارجی میزنه؟ بانو نوری هدف همیست. باید کمپاین شو، باید مردم ذهنیت سازی. امیال خانم یوسفزای یک کارخانه را مدارم امیال میشناسم خود از نمیا کار میکنن، فکر میکنن دخترایشان بهترین لباس بهترین برند در افغانستان امیال تولید میکنن. کلش دی خود خانم اسیر ما هیچ کس گفتن نمیتونه حمایت میکنه. من فکر میکنم یوسفزای صاحب هم دخترکاش هیچ کس حمایت نکرده. خودشان هم یک کم چیز داشتن در کلی خود که پیش رفتن. بهترین لباس امروز تولید میکنن. شاید امیال از ترکیه هم کار خوب تولید کنن، از ایران هم کار خوب تولید کنن. مننه. اغلی نوری قربان مننه. اغلی یوسفزای د وروستۍ پوښتنې په توګه له تاسې نه زه پوښتنه کوم. له افغان حکومت څخه ستاسې غوښتنه څه ده؟ مشخصا او داسې ټکي په ټکي کې ووایاست کومې مشخصې ستونزې دي، ځکه ستونزې ډېرې یادې شوې، کومې ستونزې دي چې باید په لومړیتوب کې قرار ولري او هغوی ته د حل لاره ولټول شي؟ تشکر بینازی جان. ما اولین خواستم ای است که از حکومت از ملا صاحب برادر که در سکتور خصوصی اونا فعالیت بسیار خوب را انجام دادن و از 4 سال به این طرف ملا صاحب برادر بیشترین آقایان حمایت کردن.
و خواهش ما از ایشانی است که یک بار اینا از سکتور خصوصی خانم‌ها یک دید بازی داشته باشه و مشکلات های خانم‌ها را باید است که اونا به گوش خود بشنوه. زمانی که به توسط گزارشات برای ملا صاحب برادر پیاما میرسه، فکر نکنم که پیامایی باشه که حرفای دل خانم‌ها اونجا گفته شده باشه. خواهش می است که ملا صاحب برادر چون در سکتور بسیار مهمه که اقتصادی که امروز اونا فعالیت میکنن و خانم‌ها را بپذیرن و مشکلاتایشان را بشنوه. یک بس دومی است که ما هیچ وقت نمیم که شما دست دراز همیم که بیاین خانم‌ها را حمایت کنین. خانم‌ها را حمایت کنین. ما فقط اینی است کسایی که از بیرون از افغانستان داخل کشور به نام حمایت داخل میشن، این باید است که از اینا بازپرسی جدی باید صورت بگیره که واقعا برای زنا باید از کمک ها باید به دستشان قرار بگیره. دیگه پیشنهاد ما به این است که ما نمیم که تمام خانما هیچ علاقمند به میم من نیستم که خانما بره جواز بگیره آید دولت بالاش ده بره. آید دولت زمان آید بالا میکنه که دولت توجه به سکتور هم داشته باشه، همکاری شان باشه، حمایتشان باید باشه. متاسفانه که نبوده و من خواهشمند هستم که با این صدا با این نشست که ما داشتیم امیدوار هستم که نتیجه مثبت بده که آواز ما به گوشان برسه. دیگه در قسمت تکس مالیات ببینین کشورهای همسایه ما برتان کشورهای همسایه را یاد میکنم، مثل ایران برتان میگم، تاجیکستان، ازبکستان، اینا کشورشان توسط تجارت‌های کوچک اینا سرمایه دار شدن. اما متاسفانه در افغانستان تجارت‌های کوچک هیچ کس در نظر نمیگیره، تجارت‌های خرد هیچ کس در نظر نمیگیره و همیشه تلاش میگن که امو بزرگه اونا دگام وسط بده. خواهش ما دولتی است که توجه به سکتور خصوصی بخصوص تجارت‌های کوچک و متوسط توجه صورت و بیشترین تولید امی سکتورهای متوسط کوچک میکنه. اقل سبزی مننه. اقل نوری دیر کم فرصت دارو، بسیار وقت کم داریم و مشخصا همی جواب که ما میخوایم امور اگر به ما ارائه کنیم بسیار کوتاه. خب برنامه کدام استراتژی که اتاق صنایع و تجارت زنان وجود داره یا خیر تا 3 یا 5 سال آینده چی پلان های وجود داره؟ بسیار مشخص واضح کوتاه. ما یک دوره تجربه کردیم و نظر به پیشنهادات انتقادات هیچ انتقادی که نباشه که از در پیشرفت میره و هیچ پیشنهاد نیست که آدم از او استفاده کردن نتونه. نظر به مشکلات چالشایی که بودن یوسفزای صاحب هم یاد کردن، دیگه دوستا و عزیزام یاد کردن. ما یک برنامه داریم که چی خلایی که در اتاق بود چطور میتونیم او را دوباره از بین برده و کارهای خوب برش ایجاد کنیم. ما یک برنامه پلان داریم که اگر باز از این طریق رسانه‌های شما مثل که ذهنیت سازی شه برای کسایی که بتونن کار کنن حداقل بتونیم ما یک الگو باشیم بر زنا که چی رقم از این راه ما پل ارتباطی بین نهادهای تامین کننده بین دولت و بین زنا شیم. ما ساختار برای خود مرکز و بر ولایت داریم که قریب ان شاء الله او را از آدرس شما برای خانم‌ها یا میج از دمی آدرس برشان میگیم. در قدم اول ما یک بخش سامی را که نمی خانم‌ها باید به شکل سامی کار کنن که نتیجه خوب گرفته میره برشان میکنیم و تقاضا کردیم از شورای عالی اقتصادی که بازار کلان بر خانم‌ها ایجاد شه و کنا خدا خیر بتن لبای گفتن مشکل ندارن و یه موضوع نمایشگاه که چند وقت بود خانم‌ها دش کار نمی‌کردن سرش کار کرده رسیم که چطور بتونیم ساختار کمربند تجارتی را بین ولایت و بین مرکز ما ایجاد کنیم تا خانم‌ها که دیگه خود بشناسن و مواد خام خود و چیزایی که ضرورت داره که دیگه خود نیازمند هستن دسترسی پیدا کنن بگیرن و آشنایی پیدا کنن به محصولات افغانی. و در پالوی ازو ما در اتاق داد سدود پولی داشتیم، مثلا نقل عضویت بود داد سدود پولی بود، مثلا بعض موارد بود که دو هیچ در نظر گرفتن سلسله مراتب نمیشد. ما آگاهی جور کردیم به خاطر شفافیت هرچی بیشتر اتاق که از مرکز شروع کردیم طرف ولایت میریم که تمام پول یک افغانی که از خانم باید از یک صندوقچه کوچک جور شود او را اتاق نگیره دوباره برام بزنس‌های کوچک را که سیمیای نوی که ایجاد میشه بر از هم کاری کنیم. خیر من نقلی نوری کوربدن بانستان زیب کوتاه از شما میپرسیم خب سهم و نقش خانم ها در اقتصاد ملی کشور چگونه بوده و آیا از کدام راه ها میتونیم این سهم و نقشی که فعلا خانم ها داره او را گرفته بتونیم و واقعا هم خانم ها بتواند اقتصاد ملی کشور را متحرک بسازد؟ ما میگیم که اگر خانم ها خود اینا وقتی که میخواین در یک عرصه کار کنن و پیشرفت کنن خود از او باید اول تلاش کنن.
در کنار خانواده یا در کنار دوستا یا در کنار اشخاصی که به اونا همکار هستند. وقتی که یک خانم حرکت میکنه او خود حتما توانایی داره که به اون چیزی که میخواد دسترسی پیدا کنه. و اگر کسی در خانواده یا در بیرون او رو همکاری میکنه، کمک میکنه، خب خامخا او دسترسی به همون هدفی که داره پیدا میکنه. و ما به این عرصه باید تلاش‌های زیادی بکنیم، به خاطری که یک خانم تنها نمیتونه کاری پیش ببره و یک خانم اگر خواسته باشه باید یک کس حتما در کنار خود داشته باشه. پس مشکل دیگه وجود داره تا که خود ما حرکت نکنیم کس دیگه نمیتونه که ما رو حمایت کنه. اگر حمایتی هم ما لازم داریم پس خود ما در او تلاش میکنیم تا او حمایت را به دست بیاریم. خانم ها بیشتر به نظر من که از آقایان نمیال در تلاشی هستند که به کاروبار تجارت و در عرصه تجارت فعالیت های زیادی داشته باشند. حتی خانم ها به زراعت رو آوردن. فعلا در ولایات ما به جریانی هستیم که خانم ها در زراعت در کشت و کار همراه مردا مقابل مردا کار میکنن و اونا میخوان که دسترسی به همی پیدا کنن. شرکت های در ولایات جور شده که تمام در اون شرکت ها خانم ها کار میکنن. حتی امی شرکت های سوپرکولا، شرکت های کیکس و آب میوه و این چیزا همگی خانم ها هستن. بیشتر مثلا بستار خانم ها حال کار میکنن. پس خانم خود توانایی داره که کار کنه، فقط نیاز به این داره که یک کسی رو حمایت کنه. اگر مشخصا یک جواب واضح داشته باشیم، چون ما در امی بحث هم گفتیم و میفهمیم که زنها در زراعت، در صنعت، در کاروبارهای کوچک گوناگون یا سهم و نقش دارند. پس چی گفته میتونیم سهم و نقش خانم‌ها در اقتصاد فعلا چقدر است؟ به نظر من گفتم که خیلی خود خانم‌ها تلاش میکنن ولی ضعیف است، به خاطری که بحث اقتصاد است. وقتی که یک خانم مثلا به اقتصاد دسترسی نداشته باشه چی رقم میتونه که کار کنه؟ این سهم کی نامیده میتونیم؟ پس ما میخواهیم از گفتم بزرگای ما، از اشخاصی که در خارج یا بیرون از کشور هستند و در بیرون سرمایه گذاری کردن. بانک های ما داریم که قرضه های کوچک میده. همون قرضه کوچک آنقدر راه های سخت ساخته که او خانم نمیتونه از او قرضه کوچک استفاده کنه. پس باید یک کار ما راه حل برای ازی پیدا کنیم که همه قرضه های کوچک همه رو به دسترس خانم ها قرار بدن تا همون خانم بتونه از همون قرضه کوچک یک عاید به دست بیاره و باز بتونه پس رو پرداخت کنه. بانو انصاری، به عنوان سوال اخیر، فضای کنونی برای زنان متشبث و کسایی که در کاروبار مصروف هستند را چگونه ارزیابی میکنید برای خانم‌های متشبث افغان؟ خانم یوسفزای یادآوری کردن از نمایشگاهی که ما دو میرفتیم، اکثر زنها هستند که ندارن غرفه را که دست ما میگرفتیم مثلا با قیمت 15,000 افغانی. یک زن از ولایت میامد به یک ترشی را اگه جور کنه چقدر قیمت از ترشیش میشه، ولی 15,000 از یک غرفه میداد. اگر اینا از طرف مگم در بالای سر غرفه میدیدی که این غرفه از طرف فلانه دفتر گرفته شده، این از طرف مگم هیچ، از خود ما پول درخواست شده. ما خود ما شخصا در هر نمایشگاهی که ما اشتراک کردیم ما پول پرداخت. نمایشگاه امروز در فلانه جای نمایشگاه برو اشتراک کن، وقتی میری که یک غرفه بگیری قیمت غرفه در چند است، پس خانم دور میره میگه من نمیکنم این کارا، چه قواعدی است که من قدر غرفه را به قیمت بالا بگیرم. اگر ایرا دولت همکاری کنه که امی کسایی که از مثلا این به شکل یک تجارت ساختن، اگر ما به وزارت اقتصاد بریم یا در سکتورهای خصوصی بریم بگویم که اینا از دیگران پرسان کنن چطور شما وقتی که یک نمایشگاه را میگیرین یک غرفه قیمتش 15,000 افغانی، آخرش که بگویی میگه بیا بر 7,000 افغانی همین غرفه را من میتم. فعلا همون نمایشگاه هم از بین رفته چون اکثر خانم‌ها بسیار کم علاقه شدن. ما در چندین نمایشگاه اشتراک کردیم، من شخصا خودم پول پرداخت کردیم. هیچ کسی مرا حمایت نکرد که غرفه رو بر من بگیرم، من مال را که تولید میکنم میره نمایش بدم تا مردم آگاه شوه ببینه که ما چی تولید داریم. ولی این چنین کار در داخل افغانستان بر زنای متشبث وجود نداره. ډیره مننه. کوربندان تاسو ټول راغلو میلمنو او دغه راز له تاسې ګډونوالو څخه درنو لیدونکو ځانګړې خپرونه مو پر همدې ځای پای ته رسېږي. له تاسې هم مننه. تر بیا ښې چارې.